ایگوی من چیه؟ ببینید شما با پیدا کردن ایگوی خودتون و ویژگی‌هایی که ایگوی شما داره میتونید به هسته روحتون برسید. کلا رفع کردن ایگو باعث میشه که دستاوردهای بهتری توی زندگی داشته باشین. حالا ایگو چیه؟ ایگو فاصله من حقیقی و من فرضیه. یعنی اون چی که شما فکر میکنید هستید ایگوتون رو تشکیل میده و اون چیزی که واقعا هستین من واقعیتونه. یعنی ممکنه توی ایگو شما مثلا تلاش کنید که دوست داشتن دیگران رو به دست بیارید. تلاش کنید که اعتماد به نفستون رو با تایید دیگران به دست بیارین. اینها جزئی از ایگوه. اما انتخاب روحتون نیست. روحتون میدونه که هر چی که هست ارزشمنده و نیازی به تلاش برای تایید شدن نداره. یا مثلا شما ممکنه یه فرد خیلی موفقی باشین، خیلی پول در بیارین و این باعث بشه شما به یک توی ایگوتون به یک خودپسندی برسین و برای همین خودپسندی از یه جایی بعد دیگه پیشرفتی ندارین، استاپ میکنین، استاپ شخصیتی خواهید داشت. و ایگو یه چیز منحصر به فرده. یعنی تمام ویژگی‌های عجیب غریب توی ایگو یک نفر جمع نشده. شما ببینید تو ایگوی خودتون چه چیزهایی رو، چه ویژگی‌هایی رو جمع کردین و اون رو رفع و رجوع بکنین. خیلی وقتا پارتنرهایی رو انتخاب میکنید که مناسب شما نیستن. در واقع این شما نیستین که اون پارتنر رو انتخاب کردین، ایگوی شماست که انتخابش کرده. حتی تروماها هم توی ایگو میشینه و با من واقعی شما، من حقیقی شما فاصله داره. یا مثلا توی کاری شکست میخورین، نمیتونین دوباره بلند شین، دوباره بسازین، چون ایگوی شما برای شما این تعریف رو میکنه که ارزشمندی شما اون دستاوردهایی بوده که داشتین، الان دیگه شما ارزشمند نیستین. اما من حقیقی میدونه که شما بدون دستاورد و بدون استعداداتون چقدر ارزش دارین. پس انتخاب‌های ایگو باعث میشه که شما به اون دستاورد اصلی و هدف روحیتون نرسین و خیلی از قابلیتاتون رو از دست بدین به خاطر اون فکر و افکاری که ایگو بهتون تلقین میکنه. ببینید مثلا طرحواره رهاشدگی توی ایگوی شما میشینه و ایگوی شما باعث میشه که به بی‌توجهی بیش از حد حساس باشین و تحمل بی‌توجهی رو نداشته باشین. پس توی رابطه‌هایی میرید که به شدت وابستگی ناایمن دارین، یا مثلا اینکه برای دوست داشته شدن تلاش میکنید، در صورتی که واقعیت روح این نیست. واقعیت روح مثل واقعیت زندگیه. بچه وقتی وارد یه خانواده میشه بدون هیچ تلاشی دوست داشتنیه. عشقی که شما بعد از پارتنرتون دریافت کنین هم همین شکلیه. تلاشی نمیکنین. نمیگم که هیچ تلاشی برای همدیگه نمیکنین، نه، برای دوست داشته شدن نباید تلاش کرد. و این ویژگی ها و اون طرحواره ها همه میره توی ایگوی شما میشینه. حالا من از کارت ها میپرسم که ایگوی من چیه؟ کسایی که دارن این اومن تراپی رو میبینن قطعا برشون یک نکته ای داره، اما اومن تراپی ما همگانیه و ممکنه همه ویژگی ها به شما نخوره. پس میتونیم برای اومن تراپی شخصی و این موضوع که ایگوی شما دقیقا چیه به آیدی اومن تراپی آندرلاین نورا توی تلگرام پیام بدین، یا حالا آیدیاش توی بیو یوتیوبمون هم هستش. الان توی این انرژی خانی ببینید شامل افرادی میشه که توی ایگوشون شادی و خوشحالی کاذب دارن، هیجان کاذب دارن. ببینید شادی واقعی توی روحتون ته‌نشین میشه و مثلا شما تو اون 1 ساعت که شادین یهو افت انرژی ندارین، دیگه شادین. میدونین چی میگم؟ اما شادی کاذب اینطوریه که شما هی میرید یک سری دستاوردی رو به دست میارین، بعد اینجورین که خب این پوچ بود، به درد نمیخوره و سریعا اون انرژی و هیجانتون میخوابه. و این شادی کاذب زمانی پیش میاد که شما ارزش خودتون رو با دستاوردهاتون تعیین میکنین. واسه همین وقتی برسین به اون دستاورد به این میسنجین که آیا به اندازه کافی شما رو برده بالا یا نبرده، و واسه همین هیجانتون میخوابه، چون انسان همیشه طمع‌کاره. میگه که باید با خود حقیقیتون روبرو بشین، اون چیزی که واقعا هستین. پس این فقط شامل این دسته از افراد میشه. یه مسیر کاملا جدید توی زندگیتون باز میکنه اگر این رو رفع و رجوع بکنین و میزان
ارزشی که دارین با توجه به دستاوردهاتون یا شکست‌هاتون قرار ندین. ببینید شکست یا دستاورد فقط یک نتیجه‌ایه که رخ داده. فقط یه عمله. شما باید این عمل رو از خودتون جدا کنید. مثلا وقتی یه چیزی خراب میشه بگین این کار اشتباه بود. نگین من چقدر مثلا احمقم که این کار انجام دادم. باید نوع ادبیاتی که توی ذهنتون با خودتون حرف میزنین رو تغییر بدین و عملتون رو از روحتون جدا قرار بدین. کم کم دستاورداتون یه چیز جدایی میشه و شخصیت و اون بنمایه اصلیتون یه چیز دیگه است. پس اشتباهاتی که میکنین رو بر مبنای اینکه شما نادان هستین نمیذارین. شما باید اینا رو از مقیاس کوچیک شروع بکنین. یعنی یه اتفاقی که میفته اولین جمله ها سعی کنید اون عمل رو مورد انتقاد قرار بدین، نه خودتون رو. و ممکنه که چند بار شکست بخورین تو این مسیر، چون آخرین کارت داره اینو میگه. خستگی که دوباره و دوباره و دوباره برای تلاش تو این موضوع پیش میاد. یعنی شما ممکنه مثلا تا یه مدت خوب پیش برین، سعی کنین عملتون رو جدا بکنین و این اتفاق بیفته، اما دوباره مثلا یه جاهایی دوچارش بشین. خب چون سال هاست که با این روش جلو رفتین، حالا که میخواین تغییرش بدین ممکنه شکستهایی رو ببینید. نباید ناامید بشید. برای اومن تراپی ایگو به آیدی تلگراممون پیام بدید.